از سال 93 در 10 سال گذشته اتفاقای زیادی توی کشور ما افتاده در مقایسه با حدوداً 40 سال گذشته اگه بخوایم مقایسه بکنیم. به عبارت دیگه در 40 سال گذشته اتفاقای مختلفی افتاده در حوزه نیروی کار و بازار عرضه و تقاضای نیروی کار. ولی از سال 93 به ویژه از 96 97 به بعد مشخصاً تغییرات شگرفی تو بازار کار اتفاق افتاده. خب از سال 93 با مطرح شدن پدیده تاکسی‌های اینترنتی در کشور ما با یک حرکت خزنده به سمت رشد و توسعه تاکسی اینترنتی رفتیم به تبع دنیا. و امروز که من با شما صحبت میکنم اوبر به عنوان بزرگترین تاکسی اینترنتی دنیا که همه احتمالاً معرف حضورشون هست تو کشورهای مختلف اگه تشریف ببرن میبینن، گلوبالی جهانی اوبر 3,900,000 تا راننده داره و مجموعه شاخص‌ها و دستاوردهای اقتصادی یا بهتره بگم شکست‌های اقتصادی و مشکلات اقتصادی در ایران ما رو به این جایگاه رسونده که امروز که ما با هم صحبت می‌کنیم در ابتدای سال 1403 گزارش‌هایی که در اومده ما 4,850,000 راننده تاکسی اینترنتی داریم. یعنی از کل تعداد اوبر بیشتره. از کل تعداد راننده های جهانی اوبر ما در ایران بیشتر داریم. امروز ما در 450 شهر بزرگ و کوچیک توی ایران تاکسی اینترنتی شامل اسنپ و تپسی رو داریم. بهتره یه آمار خیلی جالب خدمت شما بگم، اونم اینه که بالای 87% از این 4,800,000 نفر شغلشون تاکسی اینترنتی و رانندگیه و کمتر از 10-15%، 12-13%شون هستن که اگر از شرکت در میاد میخواد بره خونه روشن میکنه نرم افزار رو، اپش رو روشن میکنه که تا خونه داره میره پول بنزینش رو در بیاره. پس بنابراین 12-13% حدودا کمتر بیشتر کار پارت تایمشونه و 86-7% به بالا کار فول تایمشونه. چرا برای افراد میصرفه بیشتر سراغ تاکسی اینترنتی برن؟ من شخصا اعتقاد دارم، مطالعات من، تحقیقاتی که خود من دارم به ویژه از سال 400 به این ور دارم انجام میدم در حوزه چالش‌های، چون از سال 400 به بعد چالش‌های جذب توی ایران شکل و رنگ و بوی متفاوتی به خودش گرفته که الان یه ذره بیشتر راجع به این آمار توضیح خواهم داد. ما رو به این نقطه میرسونه که شرکت‌ها دیگه با فرمول‌های قبلی و به معنای این که حالا ما بریم از مدیران و کارکنان شرکت‌های رقیبمون با 2 تا آفر بالاتر با یه ذره شرایط رفاهی بهتر نیرو جذب بکنیم، دیگه از این خبرها واقعا نیست و شرکت‌ها افتادن در یک چالش اساسی. من اجازه بدید که یه ذره بیام راجع به یقه آبی‌ها صحبت بکنم، یه ذره فوکسم و تمرکزم روی شرکت‌هایی باشه که کار تولیدی می‌کنن. ما در پایان سال 402 آماری که گرفتیم 8,399,000 نفر ما شاغل در بخش صنعت داریم. 8 میلیون رو عملا روندش کنیم 400,000 نفر. این رو مقایسه بکنید با 4,800,000 نفر همزمان شاغل در تاکسی‌های اینترنتی. این آمار در سال 97 کمتر از 600,000 نفر بود. پس بنابراین شما ببینید با یک رشد لوگاریتمی امروز که ما با هم صحبت میکنیم در سال 403 نزدیک 57-8% از شاکله نیروی انسانی در صنعت این مملکت فقط در 2 شرکت تاکسی اینترنتی مشغوله. یعنی 4,800,000 نفر. به نظر شما این مهاجرتی اتفاق افتاده از صنایع؟ اتفاقی که داره میفته اینه که نیروی کار سبک سنگین میکنه، هزینه فایده میکنه که اگر من در شرکت شما به عنوان نیروی کارگر، به عنوان یقه آبی در خط تولید شما کار بکنم، کل پکیجی که شما به من میدی 11 میلیون و خورده 11,200,000 تومان میشه آیتم های وزارت کار در سال 1403. حالا شما اضافه کارم به من بدی و سایر مخلفات رو به من بدی، این میاد روی 12 میلیون 14 میلیون نه 15 میلیون تومان. من آماری که دارم یه چیزی هولوش نزدیک به با 176 ساعت کار ماهانه طبق قانون کار ما ساعتی 63,000 تومان میشه حقوق کارگرمون، ساعتی 63,000 تومان. اینو شما مقایسه بکنید با یک مسیر کوتاه اسنپ که بین 60 تا 80,000 تومان
حدوداً 1 تا 20 دقیقه در طول روز وقت یه راننده تاکسی رو میگیره، راننده تاکسی اینترنتی رو میگیره. و اگر کمتر وسعش برسه میره با موتور کار میکنه و یه باکسی میذاره و شروع میکنه به خدمات در حقیقت اینترنتی رو روی موتور دادن. پس بنابراین ما از سال 97 تا سال 1403 از 600-700 هزار نفر راننده بالفعل اینترنتی رسیدیم به 4,800,000 نفر و این رشد لوگاریتمی نشون میده که ما یک مهاجرت اساسی در اکوسیستم بازار کار داریم و عموما این از صنعت اتفاق افتاد. یعنی صنعت سهم نیروی کار خودش رو داره از دست میده. همون کارکنان یقه آبی که فرمودید، کارکنان به ویژه یقه آبی. واقعا امروز من در صنعت FMCG به عنوان رئیس کمیته منابع انسانی شرکت‌های پخش و FMCG ایران که یه چیزی اولوش نزدیک به 780 تا شرکت زیر مجموعه ما هستن در حوزه‌های دارویی، غذایی، آرایشی، بهداشتی، خودرویی و الی آخر. موقعی که نگاه میکنم مهمترین چالش شرکت‌ها جذب کارگر و موظف و راننده و فروشنده است، یعنی یقه آبیای اون صنعت. چند وقت پیش رفته بودم توی شرکتی، به عنوان هیئت مدیره من تو اون شرکت باشون همکاری میکنم، ازشون پرسیدم، گفتم من هفته یا ماهی 2 بار که برای جلسات هیئت مدیره میام آبدارچیتون عوض میشه، داستان چیه؟ الانم که کلا دیگه شما افغانی دارید میارید. گفتن آقای دکتر سفرزاده، افغانیایی که میاریم جای خواب میدیم، غذا، صبحونه، نهار، شام میدیم، 20 میلیون تومان میدیم تا برای ما کار کنن. کارگر ایرانی کار نمیکنن، با 15 میلیون 20 میلیون هم کار نمیکنن، چون جایگزین‌های بهتری براشون، چون جایگزین‌های بهتری داره. من آماری که دارم، خب شما میدونید دیگه، برای یه خانواده 3 نفره در اسفند 1402 که ما الان تورم 41% رو سال 1403 بانک مرکزی اعلام کرده، یک خانواده 3 نفره در شهر تهران 19 میلیون و 500 هزار تومان خط فقر مطلقش بوده. خط یعنی ابسولوتلی خط فقر، یر به یر، یعنی آب اینجاست. شما اینو حساب بکنید که در شهر تهران و ملاکمون رو بذاریم شهر تهران، شما اینو حساب بکنید که ما با اون 11 میلیون تومنه نزدیک به 2 برابر اختلاف داریم برای اینکه فقط لب به لب روی خط فقر باشن. من تو شرکت‌های مختلف، حالا چه برای پروژه، چه برای کار اچ آر، چه برای مشاوره، موقعی که میرم هر از گاهی گزارش‌های اگزیت اینترویو رو میبینم، مصاحبه خروج‌ها رو میبینم، خودم مصاحبه خروج میکنم، یه ذره درگیر این حوزه‌ها میشم، واقعا ناراحت میشم به خاطر اینکه میپرسم که آقای عزیز، خانم محترم، شما سالهاست که اینجا سابقه دارید، چرا میخوای از این شرکت بری؟ تو الان میخوای بری راننده اسنپ بشی، راننده تاکسی اینترنتی، با موتور قراره بری باکس بذاری و غذا جابجا کنی، میوه جابجا کنی، بری کار حمل و نقل انجام بدی، تابستون زمستون اذیت میشی و الی آخر. اینجا بیمه داری، به تو غذا میدن، سرویس رفت و آمد داری، بالاخره بیمه تکمیلی وجود داره. و به من میگه که آقای دکتر سفرزاده، خوابی خودتو زدی به خواب، من فقط 10 میلیون 12 میلیون باید اجاره بدم، من حقوقی که شما یا این شرکت به من میده 12 میلیون 13 میلیون تومان، منو 5 روز اول ماه همون نمیچرخونه. آماری که ما از اسنپ و تپسی داریم در بهار 1403 به ازای روزی 6 ساعت تا 7 ساعت کار مفید روزانه یک راننده اسنپ، ماهانه 28 میلیون تومان درآمد یک راننده تاکسیه و او پی اینو به تنش میماله که بیمه بازنشستگی نداره، بیمه درمان و تکمیلی نداره، ولی میگه الان زندم، الان میتونم حداقل‌های زندگی رو برای زن و بچه‌م تأمین بکنم. یعنی امروز صحبت از اینی که من رشد بکنم نیست. منتها چرا مهاجرت شکل لوگاریتمی گرفته؟ دلیلش اینه که با خروج ترامپ در اردیبهشت 97 مردم 2-3 سال 3-4 سال پسنداز داشتن، 1-2 سال بعدش وام گرفتن، ولی از 1401 به بعد دیگه چیزی نیست. واما تموم شد، پسندازا تموم شد، قرض و غوله از پدر و مادر و پدرزن و مادرزن و برادر و خواهر و خانواده تموم شد. الان تویی و تویی و تو و کسی دیگه نیست. پس تو باید یه فکری بکنی. پس بنابراین باید بگردم ببینم چه گزینه‌ای توی جیبمه و این گزینه رو بکنم. اولین و دم دست‌ترین گزینه همینه. این میشه برای
پدر و مادری که برای شاغلی که سابقه کار داره، نسل X، نسل Y. من راجع به نسل Z هنوز صحبت نکردم. نسل Z یه پارادایم دیگه است و یه اتفاق دیگه داره میفته تو مملکت. دقیقاً می‌خواستم خیلی نکته خوبی اشاره کردید. یه تصویر خیلی واضحی شما برای ما کشیدید که یکی از جایگزین‌های کار کارمندی اینه که افراد برن تاکسی اینترنتی کار کنن. آیا تنها جایگزین کار کارمندی کاربر سازمان همینه؟ جایگزین دیگه‌ای وجود نداره؟ اجازه بدید اینجوری بهم نگاه بکنیم آقای آرشام. برای نسل X و Y، یعنی کسایی که متولد 55، 60، 65، 70 تا 75 هستن و خب خیلی هاشون مجرد یا متأهلن که عموما متأهلن. این یقه آبی هایی که دارن کار میکنن و متأهلن امروز وسط زندگی هن. یا متأهلن یا یه دونه 2 تا بچه دارن و عموما مستاجرن و باید این زندگی رو از زمین بلند کنن و رو به جلو حرکت بکنن. برای نسل Z داره اتفاق دیگه میفته. ما تحقیقات زیادی انجام دادیم در این حوزه. ابتدای سال 1403 سازمان تنظیم مقررات ارتباطات رادیویی یه آماری رو در مورد نسل Z و تمایلشون به اینی که خب میدونید نسل Z نسلیه که انتظارات و اکسپکتیشن های بسیار بالایی داره، بسیار اهل سوشال مدیاست، نسل کم تحملیه. اینا تحقیقاتی که انجام شده، یعنی من اینا رو دارم استناد میکنم به تحقیقات. یه مقایسه بین کشورهای توسعه یافته با ایران و میدل ایست و خاورمیانه اتفاق افتاده بود. اونم تمایل نسل Z، یعنی بچه‌های 15 ساله تا 25 ساله ما که یه آمار جالبی راجبشون میخوام بهتون بگم. در ایران تمایل به ترید که میگم حوزه رمزهای ارزهای دیجیتالی، بورس، بازار سرمایه و تمامی حوزه‌هایی که شما بتونی ترید بکنی. در ایران 75% از نسل زد ما تمایل به ترید داره. ترید چه اکوسیستمیه؟ اکوسیستمیه که شما ROI یا نرخ بازده سرمایه و رسیدن به سود برات بسیار سریعتر اتفاق میفته و راحت‌تر میشه تاچش کرد. درآمدی که سازمان تنظیم مقررات ارتباطات رادیویی در سال 1402 منتشر کرده اینه که نسل Z با 75% تمایل که عدد بسیار زیادیه در مقایسه با آماری که در امریکا سازمان فینرا منتشر کرده، نسل Z در امریکا 55 تا 56% تمایل به ترید دارن. پس ببینید ما در مقایسه با یک کشور توسعه یافته چقدر نسل زدمون تمایل داره که وارد ترید بشه. درآمد نسل Z با روزی کمتر از 2 ساعت، 1 ساعت و 50 دقیقه کار در طول روز در سال 1402 14 میلیون و 500 هزار تومان، نزدیک 15 میلیون تومان درآمد ماهانه افرادی بوده که در ترید بودن در سال اول. یه ذره عدد رقم‌ها رو با هم نگاه بکنیم. یعنی طرف میگه که من با کمترین سرمایه، با کمترین تایم 1-2 ساعت در روز، ترافیک نرم، اگه خانوم باشه آرایش بکنه، بره بیاد، بعد غذا ببره با خودش، در محیط کارش غذا بخوره، با ترید نزدیک به ماهی 15 میلیون تومان با 75% تمایل به کار در کشور ما روبرو هستیم برای نسل Z. این یه طرف داشته باشید. یه شاخص دیگه ای ما از ILO هر سال و هر 6 ماه میگیریم. ILO سازمان جهانی نیروی کاره، International Labour Organization. من از سال 2016 تا سال 2023 آمار سال 2024 در نیامده، تا سال 2023 آمار رو داشتم میدیدم. یه شاخصی میده در حوزه اشتغال و جابجایی نیروی کار در صنایع مختلف در کشورها، یعنی مورد بحث ما الان. آماری که ILO داده اسم شاخصش هست شاخص نیت، NEET EET. Not in employment, not in education, not in training. شاخص نیت میگه شما بیا، همین نسل زده، یعنی کسایی که نه کار میکنن نه تحصیل میکنن، درسته؟ میگه سازمان جهانی کار میگه که 15 ساله ها تا 24 ساله ها گل نیروی کار یه مملکتن. نیروی کار از 15 سالگی حساب میکنه، نه 18 سالگی. طبق آماری که
روی 89 میلیون نفر جمعیت ما گرفتیم، ما 9,500,000 نفر جمعیت 15 تا 24 ساله داریم در ابتدای سال 1403. شاخص نیت میگه چه تعداد از این 15 تا 24 ساله ها نه مدرسن، نه دانشگاهن، نه تو سازمان هان، نه کار فنی حرفه‌ای میرن یاد میگیرن و میکنن، نه تو بازار کارن، نه نیستن ولی در مملکت هستن، یا تو خونه خوابن، یا دارن کار نمیکنن، یا بابای داره پولشونو میده، یا دارن ترید میکنن. آقای آرشام، شاخص ایران در سال 2023 با رشدی که از سال 2016 ترندی که، چون ترندم مهمه، روندم مهمه، ما از 25% امروز روی 31.5% ایستادیم. پس به عبارت دیگه ما 3,300,000-400,000 جوون 15 تا 24 ساله داریم در این مملکت که نیستن. شما ترسناکی. و شرکت ها باید بدونن که با این جامعه آماری روبرو هستند. پس اینا همه اتفاقایی که داره میفته. یه اتفاق دیگه باز افتاد. بخشی از این نسل X و Y در طی سالهای 97 98 99 و تا سال 1400 که بورس این جامپو کرد و یه رشد 35 تا 40 برابری رو تجربه کرد که در طول تاریخ اقتصاد ایران تقریباً بی سابقه بوده. من یادم میاد تابستون سال 99 با یه سرپرست فنی تأسیسات یه شرکت بسیار بزرگ تو استان البرز صحبت میکردم. منو واسطه کرده بودن که آقا این اصلا دیگه دل به کار نمیده، یه کاری کنیم این بمونه. خیلی نیروی خوبی بود. باهاش صحبت کردم، گفتم آقای مهندس، خیلی هم پسر خوبی بود. گفتم تو سال‌هاست اینجا داری کار میکنی، 12 13 سال 10 12 سال داری کار میکنی، چرا دیگه دل به کار نمیدی؟ چرا دیگه نمیمونی؟ برگشت به من گفت آقای سفرزاده، من الان ما حدوداً 7 8 تومن حقوقمه، سالش میشه 80 خورده میلیون تومن دست منو میگیره. من ماشین خودم و خانومم فروختم آوردم توی بورس و روزانه مثبت و منفی که میخوره، چون بورس مثبت میخوره منفی میخوره، تا 5% مثبت و رنج 5% منفی. من اگر امروز مثبت بخوره 5% هم میشه 80 میلیون تومان. یعنی من امروز سودی که بردم، همین امروز که با شما صحبت میکنم اتفاقا 5% سود بردم. یعنی من امروز معادل 1 سال درآمد شماست. من کافیه که 1 ماه کار بکنم، درآمد 5 سال اینجا رو در بیارم و بعد تو خونه نشسته باشم. پارادایم ها عوض شد. آدما فهمیدن راههای بهتر، سهل الوصولتر با درآمدهای چند برابری وجود داره. و خب ببینید 4 سال ما در فضای کسب درآمد عجیب غریب بودیم تو همه سازمان‌ها و تو اکثر سازمان‌ها که می‌رفتیم اصلا دیگه ممنوع کرده بودن، چون تا ساعت 12:01 شما میتونید توی بورس و فرابورس تابلوها باراست میتونید ترید کنید دیگه، میتونید خرید و فروش بکنی. خیلی از شرکت‌ها اصلا اومده بودن نویز مینداختن، موبایل‌ها رو، دسترسی‌ها رو ممنوع کرده بودن که آدما با موبایلشون و لپتاپشون و تبلت‌های شخصیشون تا ساعت 12:01 واقعا نرن خرید و فروش بکنن. و خود اون باعث شد که یه عده باز ریزش نیرو پیدا بکنن در سال 99 و 400. پس بنابراین اونی که دستش میرسه میره این کار رو میکنه، راه جایگزین پیدا میکنه به قول آقای مایکل پورتر و درآمد کسب میکنه. اون یقه آبیه که دستش به اینجا بند نیست میره روی اسنپ و تپسی کار میکنه و درآمدش حالا با موتور یا با تاکسی میره به دست میاره. نکاتی که شما گفتید درسته. یه ور قضیه دیگه هم داره، یه روی سکه دیگه هم داره. تاکسی اینترنتی به قول شما بازنشستگی نداره، بیمه نداره، ترید درست حالا میانگینی که فرمودید بالاست ولی خیلی هم هستن رفتن تو ثبات نداره. آره ریسک بالایی داره، خیلی هم از اون بر شکست خوردن. من میخوام با توجه به این شرایط تجربه‌ای دارید که چطور میشه این فضا، اقداماتی که منابع انسانی انجام میده چی میتونه باشه؟ شرکت ها امروز هنوز که هنوزه نگاه آتش نشانی دارن. یعنی منابع انسانی میاد میگه آقا ما افزایش نرخ خروج نیرو داریم، آقا همه دارن میرن، آقا استعفاهامون رفته بالا. انگار که باید این مدیر شرکت و منابع انسانی کپسول آتش نشانی بگیره برن شروع بکنن آتش رو خاموش کردن. ما در بخش صنعت از سال 97 تا سال 401 تا سال 402 در کاست استراکچر یا ساختار هزینه‌ای شرکت‌های تولیدی صنعتی سهم نیروی انسانی در بهای تمام شده شرکت‌های تولیدی و صنعتی رسید به 4%. یعنی شما این کالایی که تولید می‌کنید 4%ش هزینه نیروی انسانی شد. چون هزینه نیروی انسانی پایین بود.
قبل از اون ما روی عدد 9 10 و 11% بودیم و شرکت ها برکشونشون بود، میگفتن آخ چون چقدر خوب، سال 96 97 98 99 400 چقدر خوب، نیروی کار ارزون. دریغ از این که نمیدونه که این داره از پسندازش و بانک و باباش و مامانش داره قرض میکنه که بتونه زندگی رو به چرخونه بره جلو. ولی از 401 402 این چرخه ها برگشت، این روندها برگشت. الان شرکت ها شروع کردن به افزایش حقوق، افزایش سبد معیشت، ارزاق، بحث‌های رفاهی، حقوقای رقابتی دیگه به کارگر آبدارچی و خدمات و کارگر انبار و موزع و راننده من وزارتکاری 11 میلیون تومان بدم دیگه نمیاد. کارگر افغانی که گفتم من اجرایی هیئت مدیره هستم داره نزدیک 20 میلیون تومان بهش میده با هزینه غذا و جاب و خواب و نمیدونم اینها. پس بنابراین الان شرکت ها دوباره توی کاست استراکچرشون سهم نیروی انسانیشون دوباره اومده بالا، ولی باز روی 7-8%. ولی باز این چاره اصلی نیست، باز این دوای درده، چون باز نیرو نیست، باز نیرو نمیاد و دیگه بیشتر از این افوردبل و قابل تحمل و قابل انجام نیست. اینو داشته باشید. برگردم به جمع‌بندی و پرانتزی که باز کردم، عرضمو جمع‌بندی بکنم تا اینجا. باید بدونیم که عامل رقابتی دیگه شرکت رقیب نیست که بیاد نیروی منو هدهانت کنه بره لزوما. اون یه سهم کوچیکی داره. از نظر منم سهمش خیلی بیشتر از این چیزی که هست شاید نشه. شاید عاملای رقابتی دیگه وجود داره برای نسل X و Y و Z، مثل ترید، مثل شرکت‌های تاکسی اینترنتی که اینا باعث میشن که شما نیرو از دست بدی.